سلام دوستان عزیز، به کانال یونیسکل خوش آمدین. با دومین جلسه آموزش پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما عزیزان هستم. در این جلسه قرار است که نصب پایتون و محیط برنامه‌نویسی آن را انجام بدیم. خب شما براوزرتان رو باز بکنین. من هم اینجا هم براوزر ما باز کردیم. در این قسمت تایپ میکنیم که python.org اینتر میکنین و صفحه مربوط به پایتون باز میشه، یعنی وبسایتش باز میشه که شما در اینجا گزینه های مختلف هم میبینین که ما گزینه دانلود لازم داریم. اگر همه ورژن مثلا همین ویدیو رو میبینین، ورژن جدید دانلود بکنین. و اگر یک ویدیوی دیگر میبینین، یک آموزش دیگر میبینین که از یک ورژن دیگر استفاده کرده، خب شما بیاین روی گزینه ویندوز کلیک بکنین که ورژن هایی که قبلا ریلیز شده در اینجا شما مشاهده میکنین. همون ورژنی که نیاز داشتین در اینجا دانلود بکنین که حالا ما هم ورژن جدید لازم داریم. مستقیما روی از کلیک میکنین، دانلود میشه. البته من قبلا دانلود کردم چون زمان میبره، به خاطر که ویدیو زمان بر نشه من قبلا دانلود کردیم در فولدر دانلود ما اینجا. خب دوستان، پایتون در اینجا دانلود شده و شما رن از ادمنستریتور بگیرین، گزینه یس کلیک بکنین و در یک قسمت هم این دو تا آپشن تیک بزنین و گزینه کاستمایزیشن اینستالیشن انتخاب بکنین. در اینجا میبینین که یک سری گزینه ظاهر شده و تمام گزینه خودش سلیکت شده است، انتخاب شده، یعنی تیک خورده. نیاز نیست که ما تغییرات بیاریم، نیکس هم میزنیم و در این قسمت هم آپشن انستال پایتون 3.12 رو برای تمام یوزرها انتخاب میکنیم و این گزینه هم اتومات انتخاب میشه که نیاز به تغییراتی نداریم. روی انستال کلیک میکنیم شما در این قسمت environment variable تایپ میکنین. environment رو تایپ بکنین، در اینجا edit the system environment variable ظاهر میشه که روی از این آپشن کلیک میکنیم و این پنجره باز میشه. در این قسمت شما environment variable انتخاب میکنین و در این قسمت path پنجره همین قسمت پایینی path انتخاب میکنین که روی از این path دبل کلیک میکنین و شما در اینجا میبینین که پدش ذخیره شده، یعنی وگرنه می آمدین جدیدن در یک قسمت روی از کلیک میکنین. اگر او کار مثلا تیگه او آپشن تیگه انتخاب نمیکردی، در اینجا می آمدی اینجا نیو کلیک میکردی، باز دوباره میرفتی و دایرکتری رو پیدا میکردی یا پدش پیدا میکردی، در اینجا ست میکردی که هم بسیار گزینه مهم بود که خدمت شما عرض کردم. دوستان عزیز، پایتون نصب شد. حالا وی اس کد نصب میکنیم. شما در قسمت سرچ گوگلتان یا سرچ براوزرتان وی اس کد تایپ میکنین. وی اس کد تایپ بکنین. زمانی که وی اس کد تایپ کردین انتر بزنین و در این قسمت هم به این صورت ظاهر میشه که شما میبینید و روی ویژوال استودیو کد در این قسمت روی از همین گزینه کلیک بکنین. خب شما میبینید که وبسایت ویس کد باز شده و در اینجا دانلود مستقیم داره. در این قسمت که دانلود فور ویندوز کلیک بکنین، همین ویس کد برای شما دانلود میشه و در فولدر دانلود قرار میگیره که رن از ادمین میگیرین و نیکس میکنین که ما قبلا این رو نصب کردیم و دوباره میایین ویس کدتون که نصب شده باز میکنین. خب دوستان عزیز، گفتیم که دو بخش اساسی داره، یعنی ویس کد. یکی بخش اکسپلورر هست و بخش دومی هم اکستنشن هست. در بخش اکستنشن ما دیبگر پایتون دیبگر میخوایم نصب بکنیم و همچنان دم هایی که نیاز خیلی کد های مقبول داره، یعنی دم
رنگ های مقبول داره برای کد نویسی، شما میتونین از این قسمت انتخاب بکنین. و ما قبلا این کار انجام دادیم. شما میتونین که در یک قسمت تایپ بکنین، هر چیزی که لازم داشتین در یک قسمت ظاهر میشه و اکستنشن مورد نظرتون انستال بکنین. انستالش هم بسیار ساده هست. فرض بکنین که حالا ما اینو نصب بکنیم روی پایتون، یا البته قبلا نصب کردیم. در اینجا یک آپشنی به نام اینستال میاد، شما روی اینستال کلیک بکنین و اینستال میشه. اگر اینستال بخواین دیگه از اینجا میتونین که دوباره ان اینستالش بکنین. خب گزینه اکستنشن که خدمت شما توضیح دادم در قسمت اکسپلورر. اکسپلورر بخشی اساسی ویز کد هست که در واقع ما میخوایم در یک قسمت اولا باید ما یک در روی دسکتاپ خود بیایم، ما یک فولدر به نام پایتون ایجاد کردیم که شما هم در روی دسکتاپ یا هر جایی که میخواین یک فولدر ایجاد بکنین و داخل از این آمده چند تا فولدر دیگه ما وجود داره که ما برای فعلا فولدر چست ایجاد کردیم و این را انتخاب میکنیم. شما هم عملا میبینین از ویز کد چطوری کار انجام میدم. خب به خاطر از اینکه برای شما هم بفهمین که چطور مثلا اگر فولدر باز باشه که چطور کلوز کنیم، در یک قسمت میایم فولدر کلوز میکنیم و شما فکر کنین که تازه ویز کد باز کردین و در قسمت اکسپلورر رفتین، میخواین که فولدر مورد نظری که ایجاد کردین اوپن بکنین. خب در دسکتاپ میاییم. ما قبلا گفتم یک فولدر برام پایتون ایجاد کردیم، در داخلش تست که ما میخوایم روی از تست اینجا برنامه نویسی پایتون انجام بدیم. یه را سلکت میکنیم و یه فولدر در اینجا باز میشه. خب فولدر که باشد، شما داخل فولدر فعلا وجود دارین و در اینجا میتونین فولدر دیگه ایجاد کنین و میتونین که فایل دیگه ایجاد بکنین. خب ما یک فایل ایجاد میکنیم به نام تست. حالا به خاطر تست میگم که test.py. خب پسوند پایتون با py مشخص میشه. وقتی که ما یک فایل میخوایم یک فایل ایجاد بکنیم یا یک برنامه ایجاد بکنیم، باید نامش بنویسیم در این قسمت و پسوندش که .py میشه. این را انتر میکنیم و اولین برنامه ما در اینجا باز میشه که در اینجا ما برنامه نویسی خود انجام میدیم. پرینت اولین خلاصه یک تکست رو میخوایم که پرینت کنیم. print اول کوتیشن یا سینگل کوتیشن، هر رقم که شما راحت هستین میتونین انجام بدین. خب و می نویسیم که welcome to the Python. خب حالا میخوایم که را نشان بدیم. چطور میتونیم که را نشان بدیم؟ ما در یک قسمت اینا را حذف بکنم که هیچ چیزی برای شما مشاهده نشه و از جدیدن همه چیز یاد بگیریم. خب همینطور که در یک قسمت گفتیم گزینه های مختلف هست، ما با ترمینال سر کار داریم. در یک قسمت میایم نیو ترمینال باز میکنیم و میخوایم که از طریق کامند پایتون خود اجرا بکنیم. py اولین برنامه پایتون ما اینطوری انجام میشه. python پایتون، خود پایتون رو می نویسین و اسمی برنامه که نوشتیم test.py می نویسین و انتر میکنین و میبینین نتیجه رو که در اینجا نمایش داده میشه. خب همونطور که دیدیم welcome to the Python. حالا در یک قسمت CLS بکنین که پاک شوه و میتونین دوباره از یک آپشن هم run Python فایل ببخشید که روی از هم کلیک بکنین میتونین که پایتون رن بکنین. در اینجا میبینین که اون چیزی که در اینجا نوشتین در اینجا قابل مشاهده هست. و از طرف دیگه میتونین در قسمت گزینه رن، آپشن رن، از اینجا run without debugging. خب ما پایتون دیباگر رو انتخاب میکنیم. حالا شما دیدین که در یک قسمت هم نتایج مشاهده میکنین. بسه نو میتونیم که پایتون رو در اینجا رن بکنیم، ولی به نظر من این ساده ترین اینه که شما میتونین از این آپشن انتخاب بکنین
مثلا ما میتونیم که یک برنامه دیگه هم برای شما بنویسیم. اینا رو پاک کنم. x مساوی بر 10 از y مساوی بر 20 زائد مساوی میشه بر y و y جمع بر x جمع y. در یک قسمت میتونم که پرینت کنیم زائد. و حالا در یک قسمت اگر رن بکنیم که ساده ترین همی است، از طریق زمین استفاده کنیم. میبینیم که 10 و 20 با هم دیگه اصلا جمع نشده. ما اونجا مساوی گذاشته بودم، ببخشید. حالا دوباره از صفر میگیرین و دوباره رن میکنیم. خب میبینیم که x و y ما 30 شد. دوستان عزیز، تشکر میکنم که این ویدیو رو میبینید. همونطور که دیدید ما نصب پایتون و ویس کد انجام دادیم و اولین برنامه پایتون انجام دادیم. در ویدیوی بعد از برنامه نویسی پیشرفته تر شروع میکنیم و در خدمت شما عزیزان هستیم.